به نام شرافت، به نام سخن، به نام شهیدان راه وطن. قسم بر شجاعت و خون و کفن، قسم بر دلیران خاک کهن. سپارم به راهت سر و جان و تن، وطن را کنم عاری از اهرمن. بیا هموطن دست بر هم دهیم، کژیهای دیرین به یک سو نهیم. که ناموس ایران بود در خطر، که خاک دلیران شده بی پدر. گروهی مسلمان تازی پرست، همان زاهدان و پلیدان پست. کمر بسته تا آنکه ویران کنند، وطن را تهی از دلیران کنند. تفو بر تو ای شیخ تازی تفو، به ریش و به عمامه تو تفو. شما اجنبی و حرامی تبار، کثافت ترین فرقه روزگار. کمر بسته تا آنکه ویران کنید، پر از اجنبی خاک ایران کنید. همه ثروت مردم این دیار، بخوردی حرامی بی اعتبار. دگر مردم باخرد بس کنید، تبر را به حلقوم ناکس کنید. شما مردمان غیور و دلیر، تو فرزند کوروش بزرگ کبیر. شما نسل سهراب و آهنگرید، شما از همه تازیان برترید. رها شو ز زنجیر اهریمنی، عرب کی بود الگوی چون منی. ز یعقوب لیث و ز بابک مرا، رسد افتخاری که ماند به جا. بده دست خود را به من یار شو، از این خواب غفلت تو بیدار شو. اگر خون کاوه به رگهای توست، اگر نام ایران به لبهای توست. تو را بیت ناوی بگویم تمام، ز شیخ سیه رو بگیر انتقام. من و تو از این لحظه ما می شویم، سرود حماسه ز دل سر دهیم. اگر سر به سر تن به کشتن دهیم، محال است ایران به دشمن دهیم. خرد نگهدارتان باد.